اما حالا که هر فقیری به پابوس کربلا میره، این دل عاشقم هنوز در خواب و خیال کرب و بلا. دل مست دیوونم کربلا نره پس کجا بره؟ ای خدا تو میدونی کرب و بلا فقط مال عاشق، همه رفتن ای خدا من نرفتم کربلا. نروم تا کربلا من با تو قهرم، با توکل بر